درود به همگی. اینجا کریپی پیکه و خوش اومدید به این ویدیو. امشب میخوام براتون یه داستان واقعی دیگه تعریف کنم، با این تفاوت که برمیگرده به سالها پیش، تقریبا تو دهه 40 و شاید هم قبلتر، چون قبل انقلاب بوده هرچی هست. خلاصه با هم بریم این داستان رو بشنویم و اینکه اگه هم دوست داشتین یادتون نره که ویدیو رو لایک کنین و چنل رو سابسکرایب کنین. خب این داستان رو میخوام از زبون پدر بزرگم تعریف کنم واسهتون که به چشم خودش دیده و کاملا به دور از هر گونه مبالغه‌ای هستش. شاید مقداری داستان کلیشه‌ای باشه اما واقعیت داره. داستان برمیگرده به سالهای 1340. قبل از انقلاب توی اداره راه کار میکردم. راننده بودم و یه کامیون داشتم. شیفت شب بودم و طی یه مأموریت باید به دیوان دره میرفتم. از اونجایی که تو سقه زندگی میکردم راه افتادم و نزدیکای زرینه بودم که زرینه یه شهر بین راهیه که اون موقع روستا بوده. زمستون خیلی سختی بود، جاده هم یخبندان بود و حتی با کامیون قدرتمندی که داشتم و با اینکه زنجیر چرخم بسته بودن بازم آهسته و پیوسته میرفتم که نکنه مشکلی پیش بیاد. زمستونای کردستان مخصوصا قدیما خیلی سخت بود. کولاک و یخبندون از آذربایجان شروع میشد تا فروردین. توی جاده تاریکی به جز روشنایی چراغ کامیون نوری وجود نداشت. در این حال که داشتم به راه خودم ادامه میدادم با کمال تعجب یه پیرزن قوز کرده و سیاه پوش با یه بخچه روی شونه‌هاش کنار جاده ایستاده بود و انگار منتظر من بود. اون موقع که بین شهرها بیابون بود، خبری از چراغ و ماشین و فروشگاه‌های بین شهری و این چیزا نبود. واقعا تعجب انگیز بود که این پیرزن این وقت شب با این سرمای استخوانسوز کنار جاده واقعا چیکار میکنه. اولش فکر کردم که شاید دزده و یا شاید یه دستن که میخوان خفه کنن و از این کارا. ولی خب در هر صورت من همیشه خنجر بزرگ همراهم داشتم. ولی معلوم بود این پیرزن لاجونه و نمیتونه اصلا آزاری داشته باشه. دلم براش سوخت و زدم کنار که کاش این کارو نمیکردم، چون این خاطره خیلی ترسناک برام شد. در رو براش باز کردم و گفتم مادر جان بفرما بالا برسونمت. هیچی نگفت و بخچش رو دوشش برداشت و دراز کرد به سمتم، انگاری که میخواست بده من ازش بگیرم تا سوار شه. بخچه رو گرفتم و بسیار سنگین بود. نمیدونستم انقدر سنگینه که برای همین با یک دست گرفتم، ولی افتاد جلوی پای شاگرد. مجبور شدم دو دستی بلندش کنم و بذارم رو صندلی. قبل از اینم که سوارشه بهش دست زدم ببینم چیه. یه چیز نرم بود و گرم. عجیب بود که این بخچه چی میتونه توش باشه که انقدر نرم و گرم باشه، تازه تو این سرما اصلا با پارچه بخچه یخ میزد، ولی در کمال ناباوری نرم و گرم بودش. بیخیال شدم و نخواستم ببینی که دست زدم به بخچهش. پیرزنه سوار شد، با صدای لرزان و غریبی سلام کرد و نذاشت اصلا چهرهش ببینم. روپوش گذاشته بود روی صورتش. راه افتادیم و تقریبا 5 دقیقه که گذشته بود و یک کلام بعد از اون سلام نگفته بود. ازش پرسیدم کجا تشریف میبری؟ چرا این وقت شب با این سرما اینجا و تازه تنها؟ فقط اینو گفت بهت میگم کجا پیاده میشم و دیگه هیچ چیزی دیگه ای مطلقا نگفت. منم گفتم باشه مادر جان. منم دیگه چیزی ازش نپرسیدم و گفتم شاید دوست نداره حرف بزنه، بذار تا میرسیم راحت بشه. دیگه حدودای ورودی زرینه بودیم که بدون اینکه نگاش کنم و داشتم فقط روبرو نگاه می‌کردم گفتم مادر جان داریم میرسیم به زرینه، اهل اینجایی؟ چون جاده یخی نمیتونم فوراً نگه دارم، باید آروم آروم سرعتو کم کنم. دیدم باز صدایی در نمیاد. سرمو چرخوندم و گفتم مادر جان، که دیدم ماشین خالی بود، کسی نبود. عقب رو نگاه کردم، اونجا هم حتی کسی نبود. ترمز گرفتم، با اینکه ماشین سر می‌خورد ولی هر طور شده با هر بدبختی بود ماشین رو متوقف کردم. پیاده شدم دور ماشین رو گشتم. واقعا گیج شده بودم ولی هیچ چیزی نبود، انگار کسی از اول سوار نشده بود. زرینه هم که خاموشی مطلق و بجز صدای کولاک قررش کامیون هیچ صدایی نبود. یکم هوار کردم حاج خانوم، هیچ خبری نبود. اونجا فهمیدم که شاید این اصلا انسان نبوده و 100% جن بوده، اما جنی بیازار بود و تا یه مقصدی فقط میخواست بره. با چشای بهت زده و متعجب سوار ماشین شدم و به راه هم ادامه دادم.
هیچ خبری نشد و معلوم نشد اون پیرزن چی بود و کی بود و اصلا چی کار میکرد و داخل اون بخچهش چی بود، حتی که اینقدر سنگین و گرم و نرم بود. این اولین و آخرین برخورد من بود با این پیرزن و کلا این طور مسائل. از اون شب بعد تموم شد ماجرا و این قضیه دقیقاً بیش از 55 سال میگذره.